امروز اومدیم ورژن کوکی 35 بررسی کنیم این چه چیزا اضافه کرده. خب الان میریم ورد کریت میکنیم، کریتیو میذارم چون میخوام بررسی کنم مثلا آیتم چی چیزا اضافه شده. خب کریتیو میذارم و کریتر نه اسمش تا بذارم خوبه. خب اولین چیزی که اضافه شده تو چشمم اومد این برگا داره از این درخت میریزه و اینا خوش رفتن، خوش شدن این صدا خرش میده چی بسم الله. اون وقت هم یه چیز دیگه هم گفتن اضافه شده، گلا مثل این گلای چیز هست ها بایم چری، گفتن اینا آها اینا عوض شده اضافه شده بگم اضافه شده. اینم مثل همین بایم چری بوده و به گل میریخت توی بایم چری از اینا زیاد بود دیگه، از اینا اضافه شده و دیگه گفتم مثلا تو بایم سند صدای مثلا باد میاد نزدیکمون بایم سند. آره صدا دقیقی صدا میاد، صدای باد صدا نمیده کنم بخون اینش صدا شد. گفتن صدای بایم عوض شده و این چیه دیوانت علی. اون وقتم بلاکی چیز اضافه نشده، مثلا اون وقتی گفتن ریسورس چیزا هم عوض شده اگسپانرا، مثلا گاو اینطوریه، این گاو معمولی اینطوریه خوک هم دیگه دماغشه و چیکن و چیکن هم مثلا عوض شده و گفتم مثلا توی بایم مختلف ریسورس ما عوض شده. تو بایم خودم دیگه تو بایم های معمولی یکی هم و بریم تو بایم سند بزر نمیشه بایم بزر نمیشه ببینیم دوباره بایم سند برو اومدیم بایم سند آنها آره ریسورسشون عوض شد، قیافشون عوض شده، این گاو این مرغش وقت گفتن توی بایم چیزم توی بایم حالا یخ و از این داستان هست مثلا قیافشون عوض شده طبعا جمعه اونجا گل گذاشتم واسه این کاکتوس ها. حالا بذار برم بایم برفی اونا اسمش بلوکه این گیاه های جدید هم اضافه شده این عجیبی نیست. آره مثلا یه که کیم شب تا علی دارن اضافه شده میدونم درخت های بودلی برگ ازشون میریزی، آره برگ از نمیریزی اما خب برگ خوش زیرشون نیست، خوش هم اینجاست گفتم مثلا زیر درخت ها بریزی برگ خوش خوش که از این داستان ها داریم دیگه ای بابا. خب حالا چیز دیگه اضافه کردن مثلا توی بایم سند صورت طبیعی نمیتونی خودمون بزنیم فکر کنم این قضیه رو گذاشتن اسمش یه علفه که این علف ها رو گذاشتن آره فکر کنم بشه میگذاشت. آره تو بایم سند رو فکر کنم نزدیک بایم سند توی دزرت ها باشه طبیعی مثلا بایم های معمولی هست نزدیک دزرت ها اونجا. دیگه چیز خاصی فکر نکنم اضافه شده باشه. خب چیز دیگه هم که اضافه شده این تریاک هسته شبیه تریاک چقدر از اینا اضافه شده نزدیک دریا بکنم اینجا که نیست اینجا همون که شب ها هست مثلا تریاک بیدازه مثلا شبیه تریاکه بذار تا ورژن چیزش بیاد تیلش همون که اسکیل رو بیاری بالا وقت دیگه بیای تو ورژن بریسیم موافقت بیاد بکنم بیاد دیگه ورژن تیلش دیفاین تیلش بکنم بیاد واسه تیلانچر دیگه چیز زیادی با لانچر اضافه نشده
امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا یه ویدیو دیگه خداحافظ.